برای موضوعاتی که دیروز یعنی جلسه قبل در واقع صحبت کردیم، اگر سوالی موضوع خاصی هست بفرمایید، من یه توضیحی در اون باره بدم. در غیر این صورت طبعا بریم سراغ مطالب جدیدمون. اگر سوالی هست من در خدمتم. خب امروز میخوایم یه مقداری روی ادامه مدیاها کار بکنیم. عرضم به حضورتون یه مقداری بریم سراغ دیتابیس های آفلاین. ما یه توضیح خیلی جزئی در موردش دادیم و رد شدیم و یه مقداری هم روی سنسورها کار بکنیم. اگر در واقع اینها رو با هم دیگه جمع بکنیم به یک نتیجه به درد بخوری امروز انشالله میرسیم. خب جلسه قبل ما توضیحاتی که دادیم در به قولی به اینجا رسیدیم که توی بخش مدیا گفتیم در مورد دوربین و در واقع ضبط صدا و امثال هم کار میکنیم و میتونیم همونه ها رو در واقع توی گوشی باز پخش کنیم. بعد از اون آرزم به خدمتتون، من اینو تنظیم بکنم لایومون رو بگیریم باهاش و بریم سراغ ادامه مطالب. ما یه موضوع رو در مورد صوت ها، صداها در واقع صحبت کردیم. گفتیم همون جوری که ما میتونیم در واقع دوربین رو استفاده بکنیم و فیلم و به قولی عکس و غیره رو بگیریم، صدا رو هم همون سبک میتونیم طبعا از گوشی دریافت بکنیم و ضبط بکنیم و باهاش کار کنیم. ما توی خیلی از اپلیکیشن ها و بازی ها یک چیزایی رو داریم، به عنوان مثال یه دکمه ای رو مثلا توی گوشیمون توی اون بخش داریم، حالا یا بازیه یا برنامه است فرقی نمیکنه. اون دکمه که فشار داده میشه یه صدایی پلی میشه یا مثلا ویبره گوشی عمل میکنه، یه ویبره ریزی میزنه. این بخش ما توی صداها داریم طبیعتا. اول اینکه توی این گزینه‌هایی که ما اینجا داریم، گزینه مثل آدیو پیکر و ایمیج پیکر و ویدیو پیکر، دیروز جلسه قبل فکر می‌کنم در مورد صحبت کردیم. گفتم که در واقع میاد توی گالری گوشیتون یه گزینه رو انتخاب میکنه و متناسب با همون اگر شما پریویوی ازش خواسته باشین اون پریویو رو بهتون نشون میده. گزینه اکزو پلیر هم یه پلیر ویدیو و صدا هست که طبیعتاً مشابه ویدیو پلیر ولی با کودک های بیشتری هست. یعنی بعضی از ویدیوها که احیانا به صورت عادی پلی نمیشن توی گوشیتون، از طریق این ویدیو پلیر قابل اجرا براتون خواهد. روی سوندها و پلیرها ما علاوه بر اینکه سوند رکوردر رو داریم، دیگه حالا تستی براش نمی کنیم چون مشابه ویدیو رکوردر هست، توی سوندها میتونیم سورس یا اون فایلی که قرار پلی بشه به صورت ریز رو انتخاب بکنیم و این پلیرها یک گزینه‌ای در اختیار ما قرار میدن به نام ویبریت. اگر نگاه بکنید توی خصایصشون، حالا غیر از اون کنترلرهایی که برامون دارن، میتونن ویبره هم به ما بدن. ما میتونیم مثلا بهش بگیم بر اساس میلی ثانیه، بگیم مثلا 500 میلی ثانیه ویبره بزن برای من، یعنی نیم ثانیه ویبره گوشی به صدا در بیاد و طبیعت یعنی به حرکت در بیاد و به تب ویبره رو برامون انجام بده، که طبعا این هم باید توی
ایونت های کلیک و امثال هم اتفاق بیفته. پس اگر یه زمانی ویبره رو هم خواستید توی بخش استفاده بکنید، از سوند و همچنین پلیر میتونید به راحتی برای این ماجرا استفاده بکنید. یه گزینه کاربردی ما توی اپای بیلدر داریم به نام QR کد. شما با این دید نیست که QR کد رو اسکن میکنه، شما میتونید QR کد بسازید. یعنی یک متن یا یک اطلاعات یا یک URL یا هر چیزی که خودتون فکرشو بکنید میتونید به این ابزار بدید و یک QR کد از همون محتوا طبعا براتون بسازه که حالا اون فایل رو بعدا میتونید سیو بکنید، سند بکنید، شیر بکنید و امثال هم که امروز در مورد شیرینگ هم صحبت خواهیم کرد. به عنوان مثال ما بیایم اینجا یک ایمیج توی صفحه‌مون بذاریم و یه تکست باکس هم توی صفحه‌مون قرار بدیم. حالا میگم دیگه تو این تکست باکس شما هر چیزی میتونید قرار بدید دیگه، فرقی نمیکنه، متن، عدد، URL، آدرس سایت، لینک، ایمیل، هر چیزی که فکرشو بکنید توی تکست باکس میتونیم بنویسیم دیگه. ما میخوایم هر چیزی توی تکست باکسمون قرار دادیم با زدن این دکمه بیاد برامون یک QR کد برامون در واقع بسازه و همون QR کد رو به همون نشون بده. پس اسمش رو میذاریم شو QR کد. حالا چجوری میتونیم این کار رو انجام بدیم؟ میایم توی بخش کد نویسیمون گزینه QR، یه گزینه داره Generate QR کد. این گزینه رو میذاریم باید اجرا بشه تا QR کدمون برامون ساخته بشه، ولی ما هنوز براش تعیین نکردیم چی رو برامون QR بکنه. میایم اینجا اگر احیانا متن فارسی و متنایی که یونیکد در واقع نیاز داشت خواستید استفاده بکنید، این چرست رو مقدارش رو میذارید UTF-8. اول این رو تنظیم میکنید و بعد از اون اگر متن فارسی نبود، حالت URL و متن معمولی بود که اینو نیاز نداریم، عادی استفاده میکنیم. بعد از اون یه گزینه ما اینجا داریم به نام تکست. این تکستمون رو میایم میگیم بهش میخوایم مقدار بدیم، هر چی توی تکست باشه برامون QR کد کن. پس میایم میگیم تکست یکمون دات تکست برابر باشه با QR کد یک دات تکست. حالا هم جنریت کن QR کدمون. تا اینجا اگر ما این رو بزنیم، مثلا من اینجا نوشته باشم فرزند احمد رحیمی، این رو که بزنم طبعا QR کدم ساخته میشه ولی هنوز بهم نمایشش نمیده. پس میام توی QR کد ایونت got response و میگم بیا ایمیجم رو خاصیت پیکچرش رو قرار بده با اون URLی که برای QR ساختی. فقط قبل از این ماجرا این فعلا کار میکنه برامون، این QR کد به راحتی ساخته شد و نمایش داده شد. فقط قبل از این که بخواید این برنامه رو به صورت حرفه‌ای ارائه بدید برای کارهاتون، بهتر اینجا ما یک دستور کنترلی ایف بذاریم، بگیم اگر، یعنی این ایمیجمون رو داخل این بذاریم، بگیم اگر گزینه ساکسسمون برابر با ترو بود، این باعث این میشه که طبعا برنامهتون کرش نشه، اگر نه دیدید بدون اون هم کار کرد. میگیم اگر گزینه ساکسسمون برابر با ترو بود، بعد بیا ایمیج رو نمایش بده. اگر نه نمیخواد کاری بکنه دیگه، برنامه‌مون رو به خطا نندازی. به تب QR کد برامون ساخته میشه و اگر اینو ما یک کاراکتر دیگه بهش اضافه بکنیم، همونجوری که میبینید QR کدمون تغییر میکنه دیگه. این موضوع هم کاملا مسلم و پابرجا هست. پس به این نحو ما تونستیم یک QR کد هم برای برنامه‌مون یا برای بخش شیرینگ اطلاعاتمون بسازیم. این هم از موضوع QR کد. موضوع بعدی که داریم گزینه‌ای هست که حالا متاسفانه با توجه به این تحریمایی که ما داریم یک کمی فعلا، حالا تا زمانی که این ماجرا یک کمی رفع بشه،
این موضوع متاسفانه یک کمی معضل‌دار شده، یعنی این سایت جزو سایت‌هایی قرار گرفته که جزو تحریم هست برای کشور ایران، ولی خب با توجه به حالا روندی که داره پیش میره 100% طی 6-7 ماه آتی این اتفاقات برچیده میشه و به راحتی میتونید ازش استفاده بکنید. ولی که ما حالا آموزشمون رو داریم، آموزشمون رو میدیم در این باره. اگر انشالله این ماجرا رفع شد و این سایت ها برای ایران آزاد شدن که خب قابل استفاده است، به راحتی میتونید استفاده کنید. اگر نه خب طبعا مشکل داریم، چون همین ماجرای دیکشنری های چند زبانه که ما قرار بود امروز باش کار بکنیم، تا ترم قبل که ما توی دانشگاه صحبت میکردیم به راحتی کار میکرد و دانشجوها پروژهشو میساختن. حالا تا این 5-6 ماه چه اتفاقی افتاده دیگه خدا میدونه، که 5-6 ماه هم نه، شاید 3 ماهه. ولی در این حال کارکردش رو متوجه بشید، روش استفاده قابل تغییر هست. ما توی برنامه‌مون توی بخش مدیا 3 تا گزینه داریم، به هم مرتبطشون میتونیم بکنیم و باشون کار بکنیم. من این QR هم بذاریم باشه دیگه، این کدا رو من بعد میفرستم براتون، بذاریم باشه. ما توی بخش مدیا یه گزینه اضافه میکنیم به نام اسپیچ ریکگنایز، یه گزینه اضافه میکنیم به نام تکست تو اسپیچ، یه گزینه اضافه میکنیم به نام یاندکس ترنسلیت. این 3 تا چی هستن؟ اسپیچ ریکگنایز میاد صدای شما رو توی گوشی میگیره و اونو تبدیل به متن میکنه. تکست تو اسپیچ میاد متن رو ازتون میگیره، براتون میخونه. هر متنی رو شما براش بنویسید به فینگلیش یا انگلیسی براتون میخونه. و یاندکس ترنسلیت که متاسفانه فیلتر شده، حالا من روش کارش رو میگم ولی خب هر زمان آزاد بشه راحت میتونید استفاده بکنید، به 40 زبان زنده دنیا میاد اینها رو براتون ترجمه میکنه. شاید هم حالا من با دیتای همراه اول تست کردم کار میکرد، ولی خب توی خونه اینترنت شاتل دارم متاسفانه جواب نداد، ولی با دیتای همراه اول میگم تست کردم کار کرد. در این حال چجوری ما اینها رو ازشون استفاده میکنیم؟ اولین کاری که طبعا نیاز داریم اسپیچ ریکگنایز هست، یعنی ما یه دکمه باید اینجا قرار بدیم، یه دکمه اینجا بذاریم، بگیم هر زمان این دکمه رو زدیم اینو بنویسیم مثلا get sound، بگیم هر زمان این دکمه رو زدیم توی صدامون رو بگیر و این صدامون رو مثلا داخل این تکست باکس برامون بنویس. بیایم توی بخش بلاکمون، اینم باتن 2، رویداد کلیکمون، میگیم speech recognize .get text. این شروع میکنه به ضبط کردن صدامون، هیچ المانی هم روی صفحه نیست، هیچی نمایش نمیده، همون لحظه که شما دکمه رو میزنید شروع میکنه به ضبط کردن. بعد از اینکه یک مکس تقریبا 3 ثانیه‌ای داشته باشید قطع میشه و میاد روی رویداد افتر گتینگ تکست، یعنی متوجه شده گوشیتون که دیگه شما حرف نمیزنید، جملتون تموم شده و متنی که گفتید، حرفی که گفتید، متنش رو توی آرگومان ریزالت میاره. پس ما میگیم تکست باکس دومون دات تکست برابر باشه با این آرگومان ریزالت. از این به بعد هر زمان گت تکست رو بزنیم اول از همون یه مجوز دسترسی میگیره. مجوز دسترسی رو که دادیم ببینید شروع میکنه به گوش کردن حرف ما. من الان 2-3 ثانیه مکس کردم و خب طبیعتا هلو هلو، حالا توی شبیه ساز ممکنه درست کار نکنه، ولی در این حال صدا رو شروع میکنه به گرفتن و ما نوشتیم توی تکست باکسمون نشون بده. قبل از اینکه این رو ادامه بدیم اگر توجه کرده باشید ما گت تکست رو که زدیم یه پرمیشنی از همون خواست، به همون گفت که مجوز دسترسی اجازه میدی که بهت بدیم یا نه. توی شبیه سازها مجوز دسترسی رو راحت میده، ولی زمانی که شما دارید از گوشی ها استفاده میکنید
چون گوشی‌ها رو کمپانی‌های مختلفی میسازن و هر کدوم یه سری قوانین برای بخش امنیتشون دارن، ما نمیتونیم به این اطمینان بکنیم که حتما مجوز دسترسی رو به ما هم گوشی به صورت دیفالت میده. پس باید خودمون این پرمیشن یا مجوز دسترسی به بخش‌های مختلف رو بگیریم. حالا این موضوع ممکنه اینترنتمون باشه، ممکنه ارسال SMS باشه، ممکنه برقراری تماس باشه، ممکنه گرفتن صدا باشه و غیره و ذالک. من یه لینکی امروز مجدد براتون توی گروه میذارم. لیست مجوزهای قابل دریافت و دسترسی توی در واقع اپای بیلدر و اپ اینونتر هست. این مجوزهای دسترسی رو اینجا میتونید سرچ بکنید یکی یکی. حالا هر کدومش رو خواستید میبینید، مثلا رید SMS، رید سیم ستینگ، نمیدونم رید وایس میل، این کاری که الان ما داشتیم میکردیم، ریبوت و غیره و ذالک. حالا چجوری این رو استفاده میکنیم؟ به عنوان مثال ما میخواستیم وایس میل رو استفاده کنیم، یا چون مجوزات چند دستن دوستان، مثلا ما الان برای همین مجوز بذارید ببینم چی اسم دقیقش، اسپیچ، فکر کنم ریکوگنایز اسپیچ رو داریم. یه مجوزی داریم مربوط به همین ماجرا هست، دقیقا باید همین مجوز ازش گرفته بشه. ولی چجوری حالا این مجوز رو میگیریم؟ هر کدوم از این مجوزها رو اگر نگاه بکنید یه اسم اینجوری داره، کانستنت ولیو. مثلا نوشته رایت ستینگ، میتونید تنظیمات گوشی رو تغییر بدید. این متن رو برای اون موضوعی که میخواید کپی میکنید. بالفرض ما همین مجوزی که اینجا گفتیم رو اگر برداریم، کجا رفت؟ همین رو فرضاً برداریم، خیلی حالا نگردیم چون مجوزها یکی دوتا نیستن. این مجوز رو متنش رو کپی میکنید. عموما هم یا کام دات یه چیزی یا اندروید دات یه چیزی پرمیشن، اسم نهاییش این شکلی نوشته میشه. توی اپای بیلدر میایم بخش اسکرینمون اینیشیالایز، یا اگر نخواستیم برنامه همون لحظه‌ای که ران میشه 20 تا از کاربرمون پرمیشن بخواد، توی همین دکمه‌ای که میخوایم باش کار بکنیم همینجا، فرقی نمیکنه، هر جا خودتون صلاح میدونید، بسته به تعداد مجوزها و پرمیشن هایی که میخواید بگیرید داره. بعد از اون روی اسکرین یه گزینه‌ای داریم به نام Ask for Permission. این رو میارید قبل از جایی که میخواید این دستور رو بگیرید و نوشته پرمیشن نیمتون چیه. توی یک تکست میایید همون متنی که کپی کردید رو پیست میکنید. از این به بعد این دکمه که زده بشه مجوز دسترسی هم از کاربر اخذ میشه و کاربر اگر طبیعتا تایید بکنه، بعد از اون شما بی دردسر دیگه میتونید اون رو استفاده بکنید. عرض کردم این مجوزهای دسترسی الزامی 100% نداره، روی گوشی‌های جدید همشون کار میکنن، ولیکن ما مطمئن نیستیم که کاربرامون حتما همشون گوشی‌های جدید دارن. شاید یه کاربری داشتید که یه گوشی قدیمی تر داشت. پس عقل حکم میکنه که در واقع این پرمیشن های مجوزهای دسترسی رو ما از کاربرمون قبل از استفادهمون بگیریم. خب برمیگردیم به ادامه کدمون. ما اومدیم get text رو زدیم، صدا برامون ضبط شد و بعد از اینکه صدا ضبط شد اومد تو این تکست باکس برامون نشست. حالا فرضاً میخوایم اول متنی که اینجا نوشتیم رو برامون بخونه. میایم سراغ تکست تو اسپیچ، یه متن، یه دکمه هم اینجا من اضافه میکنم، اسمشو میذارم مثلا کال یا read text. هر زمان روی این read text زد متن رو برای من بخونه. پس میایم اینجا هم روی باتن 3 مون که read text بود میگیم text to speech کن یه متنی رو. چه متنی رو؟
به تب چون توی تکست باکسمون ما نوشتیم، اینجا میایم میگیم تکست باکس 2.text. اگر شما متن مستقیمی هم اینجا داشتید فرقی نمیکنه، یه متن مستقیم اینجا می نویسید، مثلا همینجا می نویسید بگو احمد رحیمی و از این به بعد این رو که بزنید به تب شروع میکنه. الان داری تو گوش من میخونش، به تب این متن رو براتون شروع میکنه به خوندن. این هم پس مدل تبدیل متن به صوت. و بعد از اینکه این اتفاق افتاد ما یک دکمه هم میذاریم برای ترجمه، اسمشو میذاریم مثلا translate. ما فعلا میخوایم مثلا از انگلیسی به فارسی ترجمه کنیم، چون زبانها گفتم 30-40 تا زبان زنده داریم. توی یاندکس ترنسلیت یه بخشی داره به نام API Key. اگر توی گوگل بیاید سرچ بکنید یاندکس ترنسلیت API Key، یه گزینه براتون میاره Get API Key. این رو که باز بکنید یه صفحه این شکلی براتون میاد. چیزی نمیخواد اینجا بنویسید. حالا اگه این یادداشت برای خودتونه، البته من لاگین کردم توی پنلم دوستان، اولین جایی که شما براتون بیاد با همین اکانت گوگلتون به راحتی میتونید همینجا ثبت نام بکنید دیگه، ثبت نامش رایگان هست. یه توضیح اگر نیاز داشتید اینجا یادداشت میکنید، تیک I have read key رو میزنید و get API key رو میزنید. بعد از اون میاد یک لیست این شکلی بهتون نشون میده، میگه اینها API کیایی هست که تا الان شما ساختید. همین متن رو کپی میکنید و میاید توی اپای بیلدر و بخش API کی این رو پیست میکنید. فقط در جریان باشید این API کی من به درد شما نمیخوره، کار نمیکنه براتون، چون مربوط به اکانت من هست و اپلیکیشن باید با همون اکانت نوشته باشه. برای همین من گذاشتم بی درد سر و قولی ببینید. این API کی به درد هیچ کسی غیر از خودتون نمیخوره که میسازیدش. API کی رو میسازیم و میایم سراغ تنظیماتش. من بیام یه لیبلم اینجا بذارم که ترجمه این متن رو داخل این لیبل برام بنویسه. میام توی بخش بلاک یه دکمه گذاشتیم به نام ترنسلیت دیگه، میایم روی رویداد کلیک این ترنسلیتمون و سراغ یاندکس ترنسلیت. همینجوری که میبینید یک دستور داره و یک رویداد. اولین کاری که ما میکنیم میگیم ریکوست بکن یه ترنسلیشنی رو. این بهمون میگه زبانی که میخواید بهش ترجمه بشه چیه، متنی که میخواید ترجمه بشه چیه. متنمون که مشخصه همین تکست باکسمونه. زبان ترجمهمون چیه؟ میاد زبان ترجمه توی گوگل و امثالهم اگر نگاه بکنید تمام زبانها یک حرف اختصاری دارن. فارسی FA، انگلیسی EN، فرانسوی FR، روسی RU و غیر، نمیدونم آلمانی GE و غیر و ذالک. اینها معلوم هستن دیگه. دوتا حرف اولیه‌اش رو اینجا میزنید و متنی که میخواید ترجمه بشه هم طبیعتاً مشخص میکنید. این باز چون پروسه‌ای هست که قرار انگار متن شما منتقل بشه به یه سروری و جوابش بیاد، یک بازه زمانی رو شما احتیاج دارید. پس میاد روی رویداد got translate، یعنی هر زمان با توجه به سرعت اینترنتمون تو ترجمه رو برای من گرفتی، بیا حالا یه کاری انجام بده. بیا مثلا لیبل یکمون .text رو برابر بکن با همون متن ترنسلیشنی که گرفتی. این شکلی ما اگر اینجا مثلا بنویسیم های، این متن رو برامون میخونه، ترنسلیت رو هم که بزنیم برامون ترجمه میکنه. ولی عرض کردم حالا من توی اینترنت هم متاسفانه این سایت مشکل داره، باید با دیتای همراه اول میگم چک بکنید یا با فیلتر شکن اگر چک بکنید درست کار میکنه. در کنار این اگر شما بیاید فرضاً یه اسپینر به برنامه‌تون اضافه کنید، یه اسپینر ساده اینجوری به برنامه‌تون اضافه کنید
و آیتم هاشو بنویسید مثلا فارسی، مثلا انگلیش و جرمنی و فرانسوی و 40 تا زبان داریم دیگه، 40-50 تا زبان زنده داریم. اینا رو یکی یکی لیست بکنید. این شکلی میتونید طبیعتا یه دیکشنری عالی و ساده درست بکنید که بیاد به 30-40 تا زبان زنده دنیا براتون ترجمه بکنه. بعد از اینکه این اسپینر انتخاب شد، به تب ما باید اینجا بیایم یه متغیر تعریف بکنیم، مثلا به نام متغیرش رو بذاریم اسمش رو مثلا لنگ و مقدار اولیه‌مون مثلا باشه فعلا FA فارسی مثلا. و توی اسپینرمون ایونت افتر سلکتینگمون بیایم بگیم این متغیر لنگمون برابر باشه با مثلا، حالا سلکشن که نمیتونیم بذاریم، هم مثل همون شرطایی که قبلا کار میکردیم. من چون دیگه حالا نمیخوام خیلی تایم رو این بذاریم، کامل همش رو نمی‌نویسم، ولی اینجا میتونید بذارید مثلا اگر این سلکشنمون مساوی بود با مثلا فارسی، اینم فارسی، این لنگویجمون برابر باشه با FA. اگر برابر بود با آلمانی فلان و الی آخر. اینجا هم به جای FA مون بیایم بگیم همین متغیر لنگ قرار بگیره. به طب اینجوری ما با توجه به اینکه کاربرمون هر چیزی رو اینجا انتخاب بکنه، هر زبانی رو اینجا تعیین بکنه، ما متناسب با همون طبعا ترجمه رو براش انجام میدیم و بی دردسر میتونه کار ترجمه رو انجام بده. اینم از کار کردن دیکشنری چند زبانم. تا اینجا اگر سوالی هست بفرمایید. کامپیر چیه؟ نوشتید کامپیر تکست رو توضیح دادم، برای مقایسه متن به کار میره. شما از هر چیزی که دوست دارید میتونید استفاده کنید، فرقی نمیکنه. من گفتم چون سریع میخوام ازش رد شیم همینجوری گذاشتم. شما هر چیزی که دوست دارید میتونید بذارید. دیکشنری الان روی دیتای همراه اول کار میکنه، ولی خب میگم متاسفانه دیدید الان روی سیستم عرض به خدمتتون اینترنت شاتل برای من جواب نداد. باید تست بکنید. اینا فعال میشن، چیزایی نیست که غیر فعال بشه. ما 2 ترم قبل غیر فعال بود برامون، ترم قبل فعال شد، باز این ترم غیر فعال شده. همین شکلی یکی یکی به قولی تغییر میکنه دیگه. باید ببینیم شرایط دنیا چه شکلی میشه. این امکان لایو تبدیل صوت به متن دست من و شما نیست قربونت. گتسوند رو که میزنید وارد محیط خود اندروید میشید. اصلا چیزی نیست که ما تنظیم بکنیم بگیم چه جوری بده. ضمن اینکه شما یک حرف اصلا توجیهی نداره بخواید بنویسید. یه حرف چه جوری براتون بیاد ترجمه بکنه و متن بده. یک کاراکتر مینویسیم، یک ای و ای جابجا بشه، خود کلمه کلا تغییر میکنه. پس طبعا شما باید جمله رو بدید، جمله براتون ترجمه بکنه. موضوع بعدی که ما توی کامپوننت همون بخش مدیا داریم، کامپوننت متا دیتا هست. یکی از کاربردهایی که یا یکی از اپلیکیشن هایی که جدیداً زیاد داره استفاده میشه برای ساخت
به قولی عموم دیولوپرها پلیر هست که شما بیاد یک پلیر مجزا با توجه به سلیقه و خصیصه و نیاز خودتون بسازید، مثل همین موزیک پلیر، جت آیدیو و غیره و ذالک که اگر سرچ بکنید جدیداً زیاد روش دارن مانور میدن. حالا پلیر ویدیو باشه، پلیر صوت باشه و غیره، با توجه به گرافیکی که طبعا کار میکنید، راحتی دسترسی به دکمه ها و غیره. این ابزار یا کامپوننت متا دیتا میاد به ما یک کمکی میکنه اطلاعات کامل اون فایلی که ما داریم باهاش کار میکنیم رو به همون میده. ما فرضاً اگر بیایم توی بخش فایل براش تنظیم بکنیم، فایلی که میخوای بهش دسترسی داشته باشی مثلا فلان فایل هست، ما مسیردهی رو زمان استوریج توضیح میدیم که چجوری از داخل مموری کارت یا حافظه گوشی طبیعتاً بتونید مسیردهی بکنید. ولی تا اینجا اگر فرضاً یه فایلی رو آپلود داشته باشید، فعلا به راحتی میتونید فایل رو براش انتخاب بکنید، بگید فلان فایل باشه سورست. حالا بیا از این فایله به همون یه سری اطلاعات بده، مثلا بگو مال چه آلبومیه، خوانندش کیه، نمیدونم سازندش کیه، بیت ریتش چقدره، چه تاریخ ساخته شده، زمانش چقدره و غیره و ذالک. همه اون چیزهایی که ما طبعا توی پلیرهای مختلف و حتی توی گوشی خودمون تو موزیک پلیرمون میبینیم، مثلا موزیکا رو میاد دسته‌بندی میکنه بر اساس خواننده، بر اساس آلبوم و غیره و ذالک. یا توی ویدیوهامون بیاد طول و عرض واقعی یک ویدیو رو بهمون بده، یا حتی یک ویدیو رو بیایم تنظیم بکنیم مثلا بچرخه، نمیدونم از چه طول و عرضش رو متناسب با صفحه تنظیم بکنیم، مثل این ویدیوهایی که ما اینجا براش نمونه زدیم، ویدیو پلیر رو که گذاشتیم، گفتیم میتونیم بیایم بگیم مثلا این ویدیو باشه فیل پرنت، ولی اگر نگاه کنید ما عکسامون گزینه اسکیل پیکچر تو فیت رو داره، یعنی شما اگر یک طرفش رو تنظیم بکنید، عکس که داخلش قرار بگیره اون زاویه هیت دیگهش رو هم، یعنی طول و عرضش رو خودش براتون تنظیم میکنه. ولی برای ویدیوها این موضوع رو ما نداریم. برای ویدیوها همینجا ما باید تنظیم بکنیم، بگیم عرضت مثلا باشه 300 پیکسل، طولت باشه مثلا به اندازه کل صفحه. ما اگر از متا دیتا استفاده بکنیم به راحتی میتونیم بیایم بگیم مثلا این فایل ویدئویی که ما داریم استفاده میکنیم عرضش هست بالفرض مثلا فرض بفرمایید 1080، یه ویدیو داریم مثلا 1920 در 1080، عرضش هست 1080 پیکسل. حالا بیایم محاسبه کنیم، بگیم با توجه به اینکه عرض صفحه‌مون فلان پیکسل هست، مثل همون چیزی که توی ریسپانسیو گفتیم، عرض صفحه‌مون مثلا شده 600 پیکسل، پس بیایم بگیم 1920 که عرض ویدئومون هست تقسیم بر 640 پیکسل میشه 3. پس طولمون هم که 1080 هست تقسیم بر 3 اگر بشه یعنی 360. طبعا ویدئومون دفرمه نشده، یعنی ما اینجا باید مثلا بزنیم فرضاً 360 یا به صورت لایو، فرق نمیکنه. زمانی که ویدئومون میخواد پلی بشه بگیم ویدیو پلیرمون دات هیتش باشه مثلا این ویدیو هیت تقسیم بر 3. یه چیز این شکلی میتونیم براش فرمول بذاریم. اینا رو برای این موضوع شاید به قولی استفاده براتون بشه. این هم از کارکرد در واقع متا دیتامون. توی گزینه های دیگه ای که ما توی بخش مدیامون داریم، چیز دیگه ای کاربردی فعلا نمیمونه. بیایم روی بخش بعدیمون، بخش سوشیال. سوشیال چی داره و چه کاربردهایی به ما میده، چجوری میتونیم ازش استفاده بکنیم، به چه دردی میخوره و غیره و ذالک. روی سوشیال من اینا رو هم پاک بکنم
یا اصلا یه پروژه دیگه بسازم که این سورس ها رو بعد بتونم بهتون بدم. اینم تست 05_2. توی بخش سوشیالمون ما چند تا گزینه داریم که ممکنه بعضیاش برامون کاربردی باشه. حالا میگم باز هم ما تمام اشیا و کامپوننت ها رو 100% کار نخواهیم کرد، ولی خب بالاخره اون تعدادی که برامون کاربردی تر هست رو توضیح میدیم. یه گزینه داریم به نام کانتکت پیکر. هر زمان روی این گزینه کلیک بکنید اول ازتون پرمیشن رو میخواد که اجازه دسترسی به کانتکت ها رو میدید. اگر تایید بزنید لیست تمام کانتکت های روی گوشیتون میاد و میتونید یه دونه از اونا رو انتخاب بکنید. حالا با انتخاب اون گزینه به تبع میتونید به یه سری از امکاناتش دسترسی پیدا بکنید. به شمارهش میبینید اینها رو. مثلا میتونید اگر توی شماره تلفن اومدید نام ذخیره کردید، نامش رو بگیرید، ایمیلش رو بگیرید، شماره تلفنش رو بگیرید، نمیدونم چیه، عکسش رو بگیرید، عکسی که برای اون کانتکت گذاشتید، اگر نوت یا یادداشتی براش گذاشتید بردارید و الی آخر. اینجوری میتونید در واقع جزئیات اون کانتکت رو دریافت کنید و توی برنامه‌تون استفاده بکنید. گزینه بعدی که زیاد استفاده میشه گزینه فون نامبر پیکر هست. تقریبا مشابه همین فون پیکر هست، با این تفاوت که شماره ها رو براتون نشون میده و داخل شماره ها یک شماره رو میتونید انتخاب بکنید، یعنی بر اساس همون اسامی کانتکتاتون میاد. ولی کانتکت پیکر رو که استفاده میکنید خود کانتکت رو انتخاب میکنه، بعد میاد جزش میکنید. فون پیکر میاد شماره رو در واقع انتخاب میکنه. حالا بر اساس اون شماره‌ای که انتخاب کردید شما مثلا میتونید بعد یک تماسی رو داشته باشید و یا SMS رو ارسال بکنید و امثال اینطور موارد. تمام این سوشیال های در واقع پیکردار رویداد افتر پیکینگ داره و توی سلکشن اطلاعاتش طبعا ذخیره میشه. گزینه بعدی که زیاد استفاده میشه گزینه فون کال هست. با توجه به شماره‌ای که براش تنظیم میکنید میاد یک تماس تلفنی مستقیم براتون برقرار میکنه. اگر همین رو هم توی شبیه ساز دقت کرده باشید، من همین که این رو اضافه کردم به برنامه‌ام به هم پیغام داد که شما باید پرمیشن رو بگیرید. فون نامبر رو زدم، این فون کال، اینجا رو میبینید زده پروسس اوت گوینگ کال رو باید پرمیشنش رو بگیرید. پس اگر خواستید از اینم استفاده کنید دیگه روش پرمیشن گرفتن رو بهتون گفتم میاید داخل اسکرین و میزنید ask for permission. داخل این هم اسم پرمیشن رو میزنید. اگر همینجا ما بخوایم همین رو هم استفاده بکنیم اسمش بود همون اسمی که بهمون نشون میده رو اگر بی دردسر سرچ بکنیم پرمیشن رو بهمون نشون میده. من یه بار دیگه اد بکنم تا اسمش رو ببینیم چی بود. outgoing calls. اینم بزنیم permission outgoing underline call. ببینید داره اینها رو process outgoing call. این میشه پرمیشنش. یعنی خوبی که باز اپای بیلدر نسبت به اپ اینونتر داره، اپ اینونتر فقط به شما خطا میده، میگه کار نمیکنه، ولی توی اپای بیلدر بی دردسر میتونید قبل از هر کاری اون پرمیشن رو بگیرید. این پرمیشنش اندروید داد پرمیشن داد الی آخر. همین رو بی دردسر اینجا کپی میکنید و طبعا میایید اینجا داخل یک تکست به برنامه اضافهش میکنید. حالا میگم توی اینیشیالایز پیجتون میتونید بذارید، میتونید توی یه دکمه بذارید، خیلی فرقی برامون نمیکنه. این گزینه فون کال یه کاربرد خیلی خوب برامون داره. با وجود اینکه شاید
به ظاهر بخواید نگاه بکنید اپ اینونتر و اپای بیلدر دسترسی به سرویس ها رو شاید کمتر بدن، ولی با همین من دیشب داشتم تست میکردم به راحتی من تونستم یه نرم افزار ضبط مکالمه بسازم. یعنی به همین روشی که اتفاقا همین رو میخوام بگم، اصلا محدود نیست، کاملا هم دستمون بازه، میتونیم خیلی کارا رو توش انجام بدیم. من اومدم توی همین فون کال دیدم 3 تا رویداد داره. اینکامین انسر کال میشه زمانی که به شما تماس گرفته میشه. کال استارتد میشه زمانی که شما تماس میگیرید و کال اندد میشه زمانی که تماس، هر مدل تماسی که گرفته شده قطع میشه. درسته؟ ما زمانی که میخوایم یک برنامه ضبط مکالمه بنویسیم به همین 3 تا موضوع کار داریم دیگه. ما اگر اینجا بیایم یه مدیای ساوند رکوردر قرار بدیم، آدرس ذخیره سازیش رو هم میبینید، خودمون تعیین میکنیم. مثلا میگیم بذار توی پوشه کال رکوردر مثلا با اسم myson.3gp، یا حتی ما شماره رو از اینجا میتونیم بگیریم. میبینید فون نامبر. ما در این حال بیایم اینو اصلا خالی بذاریم، اینو خالیش کنیم، هیچی. بیایم بگیم ما یک ساوند رکوردر الان تو برنامه‌مون داریم دیگه، قرار هر زمان ما زنگ زدیم یا به همون زنگ زدن این شروع کنه به ضبط کردن. پس میایم میگیم soundrecorder.start. قبل از اینکه استارت بشه چی کار بکنه؟ بیاد سیو رکوردینگ، همون جایی، همون مسیری که میخواد ذخیره بکنه فایل صوتیم رو، بیاد با اسم شماره تلفن ذخیره بکنه. یعنی قشنگ مثل همین نرم افزارهای ضبط مکالمه. اینجا بیایم بهش بگیم مثلا برو توی پوشه‌ای به نام کال رکوردر اسلش، اینجا فون نامبر هم داره، خودت گت کنیم شماره فون نامبر رو. طبعا ما از یه جوین میتونیم اینجا استفاده کنیم. اینم اسلش کال رکوردر، مثلا 0915 1000 تا 1، و انتهاش هم میخواد پسوندش رو بزنیم دیگه، اینم نقطه 3GP و رکورد رو استارت کن. این برای زمانی که با ما تماس میگیرن. حالا این برای زمانی که ما میخوایم تماس بگیریم، طبیعتا همین باید داپلیکیت شه دیگه، یا میتونستیم اینو توی یک پروسیجر بذاریم دیگه. من این کار رو انجام ندادم. و طبعا این رکورد ادامه پیدا بکنه تا زمانی که ما برنامه رو قطع بکنیم، تا زمانی که در واقع استاپ بزنیم. این باید همین شکلی ادامه پیدا کنه. درسته؟ پس میایم اینجا میگیم ساوند رکوردرمون هر وقت تماس قطع شد استاپ بشه. به همین سادگی. ما این برنامه رو روی گوشیمون اگر باز داشته باشیم، هر تماسی که با همون گرفته بشه خودش با همین 4 خط کد خودش شروع میکنه به ضبط کردن صدامون، و بعد از اینکه تماسمون قطع بشه خودش هم صدامون رو قطع میکنه، ضبط رو قطع میکنه و یه فایل صوتی برامون توی گوشی میسازه که از مکالمه‌مون ضبط شده. به همین راحتی پس ما تونستیم امکاناتی که فکر میکنیم نداره رو به دست بیاریم و بی دردسر باش کار کنیم. این هم از بخش در واقع کال سوشیالمون. توی سوشیال یه چیز دیگه ما زیاد استفاده داریم، شیرینگ هست و تکستینگ. ما رو چون مکالمه رو گفتیم الان بیایم تکستینگ هم تست بکنیم. توی تکستینگ 2 تا بخش داریم. میاد SMS میفرسته با شماره خودمون، میاد یه پیامک میفرسته برای
هر شماره‌ای که ما تعیین میکنیم. ما این موضوع رو چه زمانی خیلی باب شده بود توی برنامه نویسای موبایلمون؟ اگر خاطرتون باشه یک دوره این سامانه هایی مد شده بود که می اومدن میگفتن مثلا روزانه براتون یه پیامک فال حافظ میفرستیم، در ازاش 500 تومن میگیریم، یا نمیدونم یک استخاره میفرستین یک فلان قد میگیریم. این ماجرا اونجا خیلی کاربرد پیدا کرده بود. خیلی ها می اومدن به امثال ماها که برنامه نویس موبایل بودیم سفارش همچین پروژه‌ای رو میدادن، میگفتن آقا یه برنامه الکی برای ما بساز. این برنامه هیچی نمیخواد داشته باشه، فقط همین که اجرا شد برنامهشون روی گوشی نصبش که کردن اجراش که کردن، مثلا عدد 1 رو این مسیج رو میذاشتن 1، شمارش هم بود مثلا فرض بفرمایید به علاوه 98 1000 4500 مثلا. این رو هم می اومدن توی بخش اینیشیالایز اسکرین فقط میگفتن texting dot send message، تموم. از این به بعد دیگه SMS از شماره این کاربر بیچاره ارسال شده بود به اون سامانه و خب هر روز از قبض این بیچاره 500 تومن 1000 تومن یا از شارژش به قولی کسر میشد و سوء استفاده این شکلی زیاد باب شده بود. این ماجرا برای این هست. حالا در کنار این شما کاربردهای دیگه ای هم ممکنه ازش بگیرید. مثلا میخواید چه میدونم یه نرم افزاری بسازید که هر وقت اجرا شد تمام مخاطبین گوشی کاربر رو برای شما ارسال بکنه. خب ما سلکت پیکر و امثال هم رو داشتیم، میتونستیم این شکلی ارسال بکنیم. یا بیاد نمیدونم خودتون روش میتونید برنامه بچینید دیگه. ما در ادامه یک چیز دیگر رو داریم امروز کار میکنیم، مربوط به مپ ها هست. اگر برسیم میخوایم نرم افزار اسنپ و اوبر رو شبیه سازی کنیم، ببینید چجوری واقعا میتونه حتی مسیر براتون پیدا بکنه. چون ما توی اپ اینونتر عادی یا برنامه معمولی فقط میایم میگیم از نقطه A برو به نقطه B، نمیفهمه خیابون بندی یا چیه، فقط میگه از اینجا تا اونجا 100 متره. اگر امروز برسیم اونو کار میکنیم، اگر نه که حالا صحبت میکنیم. در نهایت میتونه حتی لوکیشن کاربر رو، شما این برنامه رو گوشی کاربر دارید، میخواید هر جایی میره لوکیشنه براتون ارسال بشه، میتونید یک به نوعی به قولی طراحیش بکنید که لوکیشن براتون ارسال بکنه و بی دردسر با SMS به شماره خودتون بیاد. یعنی اگر اینجا شماره مستقیم خودتون رو بنویسید مثلا 915 الی آخر، به همین شماره توی مسیج چیزی که دارید ارسال میشه. و از اینجا هم ما میتونیم دیگه توی تکستینگ بیان بگیم مسیجش فلان چیز باشه، شمارمون هم فلان چیز باشه. این هم از قابلیت در واقع تکستینگ که ممکنه براتون به کار بیاد. فقط یک چیز دیگر رو من اینجا بهتون بگم برای تکستینگ. روی تکستینگ هم دوستان ما پرمیشن داریم، حواستون باشه اگر خواستید مشابه این رو استفاده بکنید پرمیشن SMS send message رو باید براش فعال بکنید تا روی همه گوشی ها در واقع کار بکنه. این هم شد تکستینگمون. گزینه دیگه ای که خیلی برامون کاربرد داره گزینه شیرینگ هست. ما میتونیم یه دکمه مثلا توی برنامه‌مون بذاریم. اگر شیرینگ رو نگاه بکنید به صورت دیفالت چیزی رو نداره، تنظیم خاصی رو نداره، فقط یه دیالوگی که میاد این بالاش یه چیزی مینویسه، اونجا رو میتونید اینجا بنویسید دیگه. بقیه چیزاش دست خودتون هست بخواید اینجا بنویسید. مثلا میزنم من باتن 1 توی رویداد کلیکش بیاد شیرینگ. این توضیح رو هم خدمتتون بدم که دو چیز رو میتونه برای ما ارسال بکنه، یا شیرینگ فایل رو ارسال میکنه یا متن رو. از این دو حالت ما دیتای خارج از این دو حالتی هم نداریم. اگر عکسی نمیدونم فیلمی چیزی هست این میشه فایل، اگر اسمسی محتوایی دیتایی هم هست میشه متن. پس از این دو حالت طبعا ما توی گوشی خارج
از این دو حالت انگار دیتایی رو نداریم. میتونیم بیام خیلی راحت اینجا از این 2-3 تا گزینه استفاده کنیم. یا طبیعتاً شیر مسیج داریم، یعنی یه متنی رو میخوایم شیر بکنیم که حالا متن میتونه از یه تکست باکسی گرفته بشه یا متنی که ما مد نظرمون هست، فرقی نمیکنه. یه متن رو من نوشتم میخوام همین برام شیر بشه. اگر این دکمه رو طبعا بزنم پنجره شیرینگ برام باز میشه. میبینید اینجا نوشته برام این متن قرار شیر بشه و به چی شیر بشه. مثلا توی مسیجم میخوام شیر بشه. از این به بعد، حالا من چون کانتکت ندارم دیگه طول میکشه اینا، از این به بعد به راحتی با شیرینگم این متن رو میتونم ارسال بکنم. یا فرضاً اگر شما مثلا نرم خود اپلیکیشن موبایلتون رو همینی که ساختید رو بخواید شیر بکنید، به راحتی به همین روش ها براتون با شیر فایل و امثال هم قابل استفاده است. یا یه عکس رو میخواید شیر بکنید، فرقی نمیکنه. یا ما میخوایم این شیر رو به یک برنامه خاصی بزنیم، نمیخوایم از این لیست بیاد انتخاب بکنیم، میخوایم مستقیم شیرش بکنیم توی تلگرام. توی این برنامه‌مون یه متنی داریم میخوایم مستقیم شیر بشه تو تلگرام. این کارم با این شیرینگ توی اپای بیلدر قابل اجرا هست. یعنی میاد توی شیرینگ اینجا داره یه سری از سوشیال مدیا رو، مثلا تلگرام رو من انتخاب میکنم و میگم این مسیج براش شیر بشه. طبعا اگر این رو بزنم، حالا من چون تلگرام ندارم کار نمیکنه روی شبیه سازم، ولی اگر این رو بزنید مستقیم وارد تلگرام میشه، یه کانتکت رو انتخاب میکنید، سند رو میزنید و مسیج منتقل میشه. و اگر خواستید به یک برنامه خاصی بفرستید که این تو نبود، توی این 4-5 تا نبود، مثلا میخواید به برنامه چیه همین پیام رسان فارسی ها که مثلا آیگپ میخواید بفرستید، تو این نیست. ما یه گزینه ای داریم به نام شیر مسیج یا شیر فایل تو پکیج نیم. اگر باز توی گوگل بیاید سرچ بکنید مثلا آیگپ پکیج نیم، پکیج نیم آیگپ رو بهتون نشون میده. یا توی گوشی خودتون اگر نصب شده دارید، میبینید این پکیج نیمشه net.igap. اگر به همین 1-2 تا کلمه، حالا این پکیج نیمشه کوتاه نوشته دیگه، اگر ما اینجا بیایم بگیم این مسیجمون، متنش هم حالا هر چیز خواستید مهم نیست، پکیج نیممون هم باشه این، متنش هم میتونیم مثلا بنویسیم اشتراک به مثلا آیگپ. از این به بعد اگر اون نرم افزار روی گوشیتون نصب شده باشه، بی دردسر این رو بزنید به پکیج نیمش ارسال میشه. و اگر اون نرم افزار نصب نشده باشه، وارد گوگل پلی میشه و وارد صفحه اینستال اون در واقع میشه تا شما اونو نصب کنید و بتونید ازش استفاده بکنید. این هم شد مربوط به شیر کردن در واقع اطلاعات داخل گوشی. اگر تا اینجا سوالی هست بفرمایید. ما جلسه قبل در مورد تاینی دی بی یک صحبت خیلی مختصر کردیم در مورد دیتابیس های آفلاین، ولی کامل توضیحش ندادیم که حالا چی هست، چجوری استفاده میشه، چه کاربردی داره و غیره و ذالک. دیتابیس آنلاین چون مبحثش یه مقداری طولانی هست، باید یه جلسه رو مختص همون قرار بدیم. ولی فعلا ما دیتابیس آفلاین رو کار بکنیم، کلیات دستتون بیاد چی به چیه. بعد از اون میریم روی دیتابیس در واقع آنلاین هم کار میکنیم.
تا ببینیم دیتابیس آنلاین چه شکلی هست و دیتابیس آفلاین چه شکلی هست و غیره. بذارید من این رو مجدد وصل بکنم. این چیزایی که شما میزنید میشه ساخت نمیشه ساخت، با توجه به الگوریتمی که شما توی ذهنتونه میشه ساخت. هیچ چیزی نشد نداره، با 2 تا جابجایی طبیعتا میشه ساخت. چیز عجیبی نیست. شما رسیو هم دارید برای مسیج ها، میتونید با یک گوشی سند بکنید، با یک گوشی رسیو بکنید، دیگه قابل ساخته. یعنی با توجه به اون چیزی که شما مد نظرتون هست، اگر بتونید الگوریتمش رو پیاده بکنید، به تبع براتون قابل ساخته دیگه، چیز پیچیده‌ای در واقع نداره. TinyDB چیه؟ و همچنین SQLite دیتابیس، هر دوتاشون یک کاربرد رو توی گوشی‌های کاربرها دارند. ما گاهی اوقات توی خیلی از اپلیکیشن ها اگر نگاه بکنید، یه برنامه رو اولین باری که نصبش میکنیم یه پیغامی ازمون میگیره، یه سری اطلاعات در واقع ازمون میگیره. بعد از این که نصب برنامه به اتمام رسید، ما برنامه رو فرضاً میبندیم و از برنامه خارج میشیم. گوشیمون خاموش میشه، روشن میشه، میره میاد، کار مختلف حالا با گوشی انجام میشه طبیعتاً، به غیر از حذف کردن خود اپلیکیشن. بعد از 1 ماه، 1 روز، 1 سال دیگه برمیگردیم همین اپلیکیشن رو اجرا میکنیم، میبینیم تمام دیتاهایی که ما قبلا سیو کردیم داخلش هست. یعنی همین که اپلیکیشن رو باز میکنیم، مثلا بهمون میگه سلام مثلا آقای رحیمی، یه چیز اینجوری مثلا مد نظرمون هست. ببینیم این رو چجوری ما میتونیم شبیه سازی بکنیم یه چیز مشابه این ساخته بشه. حالا میگم کارکردش روی بازی ها میتونید مد نظر داشته باشید به صورت آفلاین، ترکیبش با سیستم ثبت نام آنلاین رو هم میتونید مد نظرتون داشته باشید. یه چند لحظه اجازه بدید من لایوم رو وصل بکنم، چون TinyDB رو نمیتونیم بدون لایو کار کنیم. خب ما میخوایم یه برنامه، فقط من سریع دوستان میرم چون تایممون رو نمیخوایم حروم بکنیم روی چیزای به قولی توضیحات جزئیات. ما فرض رو بر این بذاریم توی صفحه اصلیمون یک تکست باکس داریم، میاد نام کاربری رو ازمون میگیره. یه تکست باکس داریم یه رمز ازمون میگیره. یه تکست باکس داریم اسم میگیره، یکی فامیل، یکی هم شماره موبایل. اوکی، اینو بذاریم نام کاربری، بعدی باشه رمز، بعدی باشه نام خانوادگی و اینم موبایل. ما میخوایم این برنامه رو طوری بسازیم با این دکمه طبیعتاً اطلاعاتمون ذخیره بشه. توی صفحه بعدیمون یه اسکرین دیگه داشته باشیم، این هم باشه اسکرین 2. توی اسکرین 2مون فقط یک دونه تکست باکس داشته باشیم برای نام کاربری، یه تکست باکس برای رمز عبور. بعد از این که طبعا این دوتا رو وارد کرد، اگر نام کاربری و رمز عبور درست بود، بیاد این پایین به همون بگه مثلا آقای فلانی به برنامه ما خوش آمدید، مثلا یه چیز اینجوری، یا آقای فلانی با شماره موبایل فلان به برنامه ما خوش آمدید. یه چیز این شکلی که ببینید واقعا کار میکنه. حالا در ادامه باز پیشرفته تر میکنیم همین رو.
اینم بزنیم مثلا ورود. بیایم یه دونه تاینی دی بی از بخش استوریجمون، یه دونه تاینی دی بی توی این صفحمون میذاریم، یه تاینی دی بی هم توی این صفحمون. چون گفتم خدمتتون ما دیتاهایی که توی صفحات مختلف داریم، یعنی کامپوننت ها به همدیگه ارتباطی ندارن. ما زمانی که اینجا ذخیره رو میزنیم میخوایم اطلاعات ذخیره بشه توی تاینی دی بیمون. پس میایم توی دکمه یکمون که همون ذخیره بود، اول میگیم میخوایم یه لیست بسازیم. پس میگیم variable initialize، اسمش هم بذاریم مثلا user data و بگیم یه دونه لیست خالی هست. بعد از اینکه روی دکمه کلیک شد میگیم این متغیر user دیتامون یه لیستی هست با 5 تا عنصر: نام کاربری، رمز عبور، نام خانوادگی و موبایل. درسته؟ این هم تکست باکس 1 2 3 4 5 که پشت سر هم باید داخل این بذاریم. دیگه ما میدونیم تکست باکس یکمون نام کاربری، اندیس یک لیستمون همیشه نام کاربریه، اندیس دومون همیشه رمز عبوره و الی آخر. جایگاهاش رو طبیعتا میدونیم. اینم از این. میایم توی تاینی دی بیمون میخوایم ذخیره کنیم دیگه، میگیم استور ولیو بکنه. تگش چی باشه؟ تگش باشه مثلا user info و ولیو یا دیتاش چی باشه؟ همین لیسته رو بیاد برای ما ذخیره کنه. درست تا اینجا؟ تا اینجا ذخیره سازی اطلاعاتمون به اتمام رسیده دیگه. فقط اگر خواستید حالا اینجا میتونید یه پیغامی به کاربر بدید و بریم حالا سراغ چیزای بعدیش. دیگه ما خیلی پیچیده تر از این نمی کنیمش. توی اسکرین دوم قرار شد بیایم نام کاربری و رمز عبور رو بگیریم. اگر درست بود توی این لیبل نمایشش بده. من یه لحظه اسم این تگ اینفو رو از اینجا کپی بکنم، شد یوزر اینفو، که دقیقا باید همین رو ما طبعا بخونیم دیگه. میایم توی اسکرین دوممون توی ورود میگیم باتن یکمون رویداد کلیکش چی کار بکنه؟ اول تاینی دی بیمونو یه گت ولیو بکنه. توی چی گت ولیو بکنه؟ مشابه همون قبلی باید یه لیست بسازیم، اسمشو بذاریم مثلا my info و بگیم این یک لیست خالی هست. حالا بیا این my info رو برابر بکن با همین get value که داری میگیری. تگ نیمش چیه؟ تگ نیمش هم هست user info، همون تگی که توی اسکرین یک ذخیره کردیم دیگه، همین تگ هست. اینم توی اسکرین دومون گذاشتیم. حالا فیلدامون اومده بر همون اساس و ترتیب نشسته. پس میایم اینجا دستورات شرطیمون رو میذاریم. میگیم اگر تکست باکس یکمون دات تکست که یوزرنیم توش طبیعتا نوشته شده بود، اینم کامپیر تکست. اگر تکست باکس یکمون دات تکست برابر بود با اندیس شماره یک این لیستمون، پس میگیم لیست select list item. از این لیست اندیس شماره یکش رو میدونیم که نام کاربریه دیگه، اینم یک. اگر یوزرنیم برابر این بود و پس یک اند همینجا نیاز داریم. اگر یوزرنیم برابر یک بود از این داپلیکیت بگیریم، بگیم تکست باکس دومون هم پسورده دیگه، اندیس دو لیستمون هم پسورده. اگر این دوتا شرط این و این برابر باشن یعنی نام کاربری و رمز عبور رو درست وارد کرده. پس اینو با یه اند میذاریم توی هم دیگه. میگیم اگر این دوتا با هم دیگه انجام بشن یعنی کاربرمون درست اطلاعات رو وارد کرده. حالا که درست وارد کرده
پس لیبل یکمون دات تکست برابر باشه با چی؟ یه جوین تکست بیاریم، متنی که میخوایم رو بنویسیم. مثلا متنمون باشه چند تا از اینا من بذارم. متنمون مثلا باشه فرزند جناب آقای، اینم جناب آقای خانم، اسمش رو میخوایم بذاریم، اسمش رو میدونیم اندیس سوممون اسمشه، این مثلا احمده، یک فاصله این وسط اسم و فامیل میخوایم، این هم مثلا فامیلش، اندیس چهارمون فامیلش بود و در انتها هم بنویسیم جناب آقای مثلا احمد رحیمی به برنامه خوش آمدید. درست تا اینجا؟ فقط توی صفحه یکمون ما یک دکمه دیگه لازم داریم که برامون صفحه 2 رو باز بکنه دیگه. این هم یه دکمه دیگه، فقط اسمش رو بنویسیم باز کردن صفحه دوم و کدش رو هم بذاریم، اینم باتن 2، آن کلیکش فقط بذاریم اسکرین دومون اوپن بشه دیگه. اینم توی کنترل اوپن انادر اسکرین، اسمش هم بود اسکرین 2، اینم تکست اسکرین 2. اوکی، بیایم یه تستش بکنیم ببینیم چی شد. نام کاربری رو ما بذاریم مثلا آ، پسوردمون رو هم بذاریم 1 2 3، نام رو بذاریم مثلا احمد. حالا من کیبورد فارسی ندارم، اگر نه فارسی هم میتونستید تایپ بکنید. فامیلم رحیمی، موبایلم 0915 و الی آخر. اینم ذخیره. ما چون دیگه پیغامی نذاشتیم اینها رو برامون پاک نکرد، اگر نه همینجا میتونستیم مثلا بیایم بگیم برای هر کدوم از اینها میتونستیم بگیم مثلا تکست باکس 1 دات تکست برابر باشه با خالی، اینجوری. باز تکست باکس 2 مون هم همینجور، تکست باکس 3 مون هم همینجور و الی آخر. این شکلی طبیعتا به کاربر، اون کاربری که داره با برنامه‌مون کار میکنه، طبعا حالیش میشه که یک کاری اتفاق افتاده، این تکست ها همه خالی شدن، یا یه نوتیفیکیشنی بهش میدیم، یه نوتیفایری میدیم، یه چیزی میدیم که متوجه بشه. اینجوری در واقع من اگر ذخیره رو بزنم فیلدام دیگه خالی شد. حالا میام باز کردن صفحه دوم، نام کاربری رو گذاشتیم آ، رمز عبورم گذاشتیم 1 2 3، من رمز رو میزنم 1، چیزی برام باز نمیشه، 1 2 هم چیزی باز نمیشه، اینم 1 2 3، جناب آقای فلان به برنامه خوش آمدید. حالا اگر من این برنامه رو، البته الان تو شبیه سازم، خب طبیعتا این اتفاق نمیفته، اشتباه کردم بستمش. اگر توی گوشی خودتون ببندید و ازش خارج بشید و 1 سال دیگه هم طبعا مجددا وارد برنامه‌تون بشید، بی دردسر هم اینجوری براتون اطلاعات رو لود میکنه. یا یک کار دیگه که من مد نظرم بود روی این کد انجام بدیم این بود که بیاید اولین باری که برنامه اجرا شد، این اولین بار، خب اومده کاربرمون ذخیره دیتا رو زده، درسته؟ ما میخوایم طوری برنامه‌مون رو بنویسیم که اگر کاربر 1 بار توی برنامه وارد شد دیگه وارد صفحه ثبت نام نشه. اگر ثبت نام قبلا انجام داده دیگه نیاد اینجا، مستقیما بیاد تو صفحه دومی، یا حتی تو صفحه دومی هم نیاد، مستقیما فقط اینجا بنویسه آقای فلانی به برنامه خوش آمدید. میخوایم یه چیز این شکلی بنویسیم. ما فقط یک چیز دیگر رو قبل از این، حالا گیج نشید ولی قبل از این یه چیزی رو بهتون توضیح بدم. دیروز بهتون گفتم ما یک رویدادی توی اسکرینامون داریم به نام بک پرست، درسته؟
ما اگر توی بک پرسدمون، من الان دیدید اینجا بک رو زدم ازش خارج شد، ما اگر توی اسکرین دومون بک پرسدش بنویسیم open another screen، اسکرین یک، اینم اسکرین یک، از این به بعد دیگه اگر دکمه بک رو بزنیم شبیه سازمون بسته نمیشه، میاد تو اسکرین یک. و اگر باز تو اسکرین یکمون بیایم توی همون خاصیت بک پرست یه دستور دیگه بنویسیم، مثلا نوتیفایر اگر اضافه کنیم، نوتیفایرمون رو بذاریم هر زمان بک پرست رو زد نوتیفایر اجرا بشه. من همین رو هم اجرا بکنم چون دیروز گفتم موضوع مهمیه، رو این موضوعاتش بود. من توی بک پرست اسکرین یکم بیام بنویسم نوتیفایرم دات مثلا کجا بود، چوز دیالوگ، شو کاستوم چوز دیالوگ داره، شو کاستوم چوز دیالوگ مثلا، یا فرقی نمیکنه اصلا فونت که نداریم، شو چوز دیالوگ خالی. این از این. بیایم اینجا هم بنویسیم توی مسیجش بنویسیم آیا خارج میشوید، یه علامت سوال، تایتلش هم باشه مثلا خروج، باتنامون هم باشه بلی و خیر. و بعد توی نوتیفایرمون خاصیت افتر چوزینگ بزنیم اگر این چویسمون برابر بود با بله، بعد برنامه رو ببند. حالا فقط برای بستن برنامهمون چی کار باید بکنیم؟ یه گزینه توی بخش کنترل داریم به اسم کجا رفت؟ توی اسکرین داریم، نه توی کنترل دیگه، برای بستن برنامهمون به نام کلوز اپلیکیشن. ما یک کلوز اسکرین داریم، یه دونم کلوز اپلیکیشن. ما میگیم اگر بله رو زد حالا کلوز اپلیکیشن کن. اینجا اگر توی همین شبیه سازتونم بیایید بک بزنید دیگه تپی از برنامه خارج نمیشه، این میاد اگر اشتباه بک خورده باشه. حالا اگر خیر و کنسل رو بزنید طبیعتا خارج نمیشه از برنامهتون دیگه. این رو توی برنامه‌هاتون لحاظ بکنید که طبیعتا دنگ و فنگ کمتری برای این ماجرا داشته باشید. حالا برمیگردیم سر مطلبی که داشتیم صحبت میکردیم. گفتیم ما برنامه رو طوری میسازیم که اگر سری اول وارد شد این صفحه رو نشون بده، اگر ثبت نامی انجام شده بود خودش مستقیما بیاد بره توی صفحه دوم برنامه‌مون بشینه. پس میایم توی صفحه اولمون توی بخش اسکرین اینیشیالایزمون، یعنی زمانی که برنامه‌مون داره ساخته میشه، داره ظاهرش چیده میشه، اینجا اول یه گزینه به تاینی دیبیمون زمانی که ثبت نام انجام شد میایم یه دونه دیگه گزینه استور ولیو میکنیم، یه استور ولیو دوم میزنیم. استور ولیو دوممون چی باشه؟ مثلا اسمشو میذاریم، فرض بفرمایید حالا به عنوان مثال من میگم اسمشو بذاریم مثلا رج اوکی. اسم تگش رو میذاریم، اسم تگش رو مثلا رج آندرلاین اوکی. هر زمانی که ثبت نام انجام شد رج اوکی رو برابر بکن با مثلا 1. یعنی اولین باری که ثبت نام توی برنامه اتفاق بیفته تگ رج اوکی میشه برابر 1. حالا میام توی اینیشیالایزم میگم از تاینی دیبیم گت ولیو بکن چی رو؟
همین تگی که نوشتیم رج اوکی رو، همین رج اوکی رو گت ولیو بکن توی اولین اجرایی که این برنامه داره. این به همین صورت اگر تو متغیر هم نذارید میتونید داخل ایف بذارید، ولی من تو متغیر میذارم که شلوغ نشه. این هم اسمشو میذارم همون رج اوکی و فعلا هم خالی باشه. مثلا اینجا میگم توی اینیشیالایز هم رج اوکی رو برابر بکن با همین در واقع مقدار ثبت نام شده و یه دستور شرطی اینجا میذارم، میگم اگر این رج اوکی هم که شما ذخیره کردی برابر بود با 1، اگر برابر بود با مقدار 1، طبیعتا اسکرین دومو اجرا کن دیگه. این open another screen بیا توی اسکرین دومم، همین else هم اصلا نمیخواد بذاریم. بیایم یه تستش بکنیم. اطلاعاتی ما یک بار ذخیره کردیم، ولی خب چون این دستور اجرا نشده کار نمیکنه طبیعتا. ما این رو بذاریم مثلا پسوردش هم 1، اینم احمد رحیمی، موبایلم 0915، اینم ذخیره. از این به بعد اگر مجدد برنامه بیاد رفرش بشه، نگاه کنید اتومات خودش اومده توی صفحه دوم. البته ما نمیتونیم اینجا این رو تست بگیریم دوستان، چون اپلیکیشن نصب نشده نمیتونیم تست بگیریمش، ولی با همین قانون کار میکنه. ما چون اپلیکیشن رو نصب نکردیم با شبیه سازیم، دیتا ها طبیعتا درست کار نخواهند کرد برامون. اینم مساویه، راست میگیم. بذار یه بار دیگه رفرش بگیرم. تو رفرش دوممون کار کرد دیگه. این شرطش رو من اشتباه نوشته بودم که دوستمون گفتن. الان ما اگر توی اسکرین یکمون نگاه کنید، چون شرط رو داریم دیگه اصلا نمیتونیم برگردیم توی اسکرین یکه. ببینید من هر زمان میام دوباره توی اسکرین یکم، چون شرط برقرار هست طبیعتا خودش اتومات اسکرین دومو برام باز میکنه. پس اینها رو در جریان باشید. به این نحو ما به راحتی میتونیم این کارو بکنیم. یعنی باز تو اسکرین دومون هم میتونیم همین دستورات رو توی اینیشیالایزمون بذاریم. اگر همین دستورات توی اینیشیالایز این اسکرینمون هم قرار بگیره، دیگه مستقیم بی دردسر میتونه در واقع ورود رو هم برامون انجام بده. یعنی بیایم بگیم توی اینیشیالایزمون، این اسکرین 2، اینم اینیشیالایز، بیایم بگیم یه متغیر دیگه برامون تعریف بکن. اینم یه متغیر دیگه، اسمش هم باشه مثلا رج آندرلاین اوکی 2، اینم مقدارش باشه خالی. ما توی این یکی هم بیایم بگیم رج اوکی 2 رو به همون بده. خب اینم تاینی دی بی get value و اسمش بود طبعا رج آندرلاین اوکی. اینجا ما اگه بیایم همین شرط رو قرار بدیم، یعنی بگیم اگر این متغیر رج آندرلاین اوکی 2 برابر بود با 1، دیگه نمیخواد اصلا لاگینم اتفاق بیفته. فقط تو بیا همین لیستمون رو گت ولیو بکن، این لیسته رو گت ولیو بکن مستقیم. بعد از اینکه گت ولیو کردی، طبیعتا قبلا کاربرمون شاید لاگین هم کرده باشه، پس بیا همین اطلاعات رو توی لیبلمون هم برامون نشون بده. یعنی ما اگر یک بار اینو بک بزنیم و برگرده، توی این لیبل هم باید اطلاعاتمون رو، اینو من نزدم 1،
توی لیبل هم باید خیلی راحت اطلاعاتمون رو بنویسه. میبینید جناب آقای احمد رحیمی به برنامه خوش آمدید. پس ما به راحتی این شکلی تونستیم یه برنامه ای رو بسازیم که رجیستر اتومات و لاگین اتومات هم داره، دیتا ها رو هم سیو میکنه دیگه. ما نیازی نداریم هر سری، کاربرمون نیاز نداره هر سری لاگین بشه. یک بار که لاگین شد میایم باز توی مثلا لاگین اوکی یا هر اسم دیگه ای فرقی نمیکنه برای خودمون سیو میکنیم این رو دیگه. از لاگین های بعدی نیازی نداریم به کاربرمون بگیم آقا حتما باید لاگین کنی تا بیای توی برنامه وارد بشی. اگر سوالی هست در این باره بفرمایید، من در خدمتم. تگ و ولیو یه چیزی بودن مثل متغیر و مقدارشون. ما متغیرها رو زمانی که توی گوشیمون توی برنامهمون استفاده میکردیم با هر بار اجرا شدن مجدد هر صفحه یا برنامه این متغیرها پاک میشن دیگه. ما میایم از دیتابیس های آفلاین به نام تاینی دی بی استفاده میکنیم. توی این تاینی دی بی یک تگ داریم، یک ولیو. تگ میشه اسم متغیر، ولیو میشه مقدار متغیر. ولی کاربردش با این یعنی تفاوتش با متغیرها در اینه که این میاد یه جایی ذخیره میشه، تو اجرای بعدی هم طبیعتاً به راحتی قابل خوندن هست. خب اینم از در واقع پروژه دومی که کار کردیم. بریم یه پروژه دیگر رو کار بکنیم حالا تا 5 دقیقه 10 دقیقه که هستیم. ما یک کامپوننتی توی اپ اینونتر و اپ های بیلدر داریم به نام کلاک. این کامپوننت میاد یک سری دستورات رو برای ما تکرار میکنه. یعنی یه سری دستورات در واقع مشخص رو با یه بازه زمانی مشخص برای ما تکرارش رو انجام میده. بالفرض ما اگر خاطرتون باشه ما گفتیم توی این لیبلامون یا توی فرقی نمیکنه دکمه هامون یا هر کامپوننتی که توی صفحه میذاریم یه خصیصه ای داشتیم به نام روتیشن. کجا بود روتیشنش؟ این لیبل و این هم روتیشن انگل که به صورت دیفالت 0 هست. درسته؟ ما میخوایم این لیبله یا حالا شما عکس در نظر بگیریدش فرقی نمیکنه، مثل ساخت یک لودینگ ساده توی یک صفحه. حالا ما کارکرد کاملترش رو زمانی که به مبحث بازی سازی برسیم بیشتر توضیح میدیم، ولی ذهنیتتون به این باشه که ما تکرار یک سری دستور رو میتونیم انجام بدیم. ما توی این دکمه‌مون نهایت کاری که میتونستیم انجام بدیم این بود که بیایم بگیم باتن یک دات کلیکمون بیاد این لیبل دات روتیشن انگل هر چی که مقدارش هست رو به علاوه مقدار فعلی خودش به علاوه 10 کنه. اینم به علاوه مثلا 10. اینجوری اگر نگاه بکنید توی برنامه‌مون ما هر بار که دکمه رو میزنیم این لیبلمون 10 درجه میچرخه. درسته؟
ما نمیتونیم به کاربرمون خیلی از اوقات بگیم آقا این لیبل رو تو باید 2000 بار بزنی تا انیمیشن ما اجرا بشه. خودمون باید براش یه برنامه رو بچینیم. من یه اسپیس این بالا بذارم، این بیاد یه کمی پایین تر تا درست دیده بشه. این هم چرخیدنش. مثلا ما این شکلی میتونیم طبیعتا بیایم از طریق این تایمرها یک کاری بکنیم. همین دستورات تا زمانی که ما میخوایم، ما احتیاج داریم، پشت سر هم شروع کنم به چرخیدن. میایم توی بخش سنسور، یه گزینه داریم به نام کلاک. این کلاک رو توی صفحه میکشیم، آن ویزیبل هست، دیده نمیشه. یک تنظیمی اینجا داره نوشته توی بازه زمانی چقدر به چقدر تکرار بشه. هر 1000 میلی ثانیه میشه 1 ثانیه. ما میذاریم مثلا بازه زمانی 200 میلی ثانیه، یعنی توی هر ثانیه 5 بار اجرا بشه. و یه گزینه دیگه داره به نام تایمر اینیبلد. هر زمان این تایم اینیبل این کلاک یا تایمرمون شروع بشه، دستورات داخلش شروع به تکرار میکنن. پس ما فعلا میخوایم اینیبلش فالس باشه، کاری انجام نده. هر زمان روی این دکمه کلیک کردیم، اینیبل تایمر رو ترو میکنیم. این دستور چرخیدنمون رو فعلا برمیداریم، میگیم هر زمان روی دکمه کلیک کردیم این کلاکمون خاصیت تایمر اینیبلدش ترو بشه. درست تا اینجا؟ حالا زمانی که ترو شد کجا بدیم چه دستوری رو انجام بده؟ روی کلاک اگر کلیک بکنید اولین رویدادش رویداد تایمر هست. توی تایمر میایم این دستورات چرخیدن رو میذاریم. یه دکمه هم مثلا ما بذاریم برای استاپ کردن این انیمیشنمون. مثلا یه دکمه دیگه هم بذاریم، این مثلا باشه استارت، این یکیمون باشه استاپ. توی دکمه دوممون دوباره بنویسیم همین تایمر اینیبلد مساوی فالس. این هم از این. الان اگر اینجا رو نگاه بکنید، من استارت رو که بزنم دیگه کلیک نمی کنم، این انیمیشن هم شروع میکنه به اجرا شدن دیگه. بی نهایت شروع میکنه به کار کردن تا زمانی که ما یا اینتروالش رو دوباره صفر کنیم یا بیایم اینیبلش رو فالس کنیم. هر زمان دوباره این اتفاق بیفته، توقف انیمیشن یا توقف دستورات داخل تایمرمون عملی میشه. پس ما به همین راحتی تونستیم یه سری دستورات رو به تبع پشت سر هم اجرا بکنیم. اگر همین رو بالفرض ما بیایم تایمر رو مثلا 100 قرار بدیم و این رو به جای 10 بذاریم مثلا 3، انیمیشنمون روونتر اجرا میشه. میبینید؟ یا اگر به جای این لیبلمون بیایم بگردیم یه عکس پیدا کنیم، مثلا بنویسیم png loading، یه عکس بدون انیمیشن میخوام استفاده بکنم، مثلا مثل این یا این عکس PNG معمولیه دیگه، چیز خاصی هم طبیعتا داخلش نداره، یه عکس خیلی ساده است که البته بدون بک‌گراند هم نیست، متاسفانه بک‌گراند داره. این هم لودینگ PNG، اجازه بدید. ما توی ایمیجامون هم اگر خاطرتون باشه گزینه روتیشن انگل رو داشتیم. اگر یک زمانی حالا نخواستید از ویدیوها استفاده بکنید توی فایل های به قول انیمیشنتون، یا نخواستید از پروگرس بارا، سیرکولار پروگرس بارا و امثال هم استفاده بکنید، اینها براتون قابل استفاده هستن. یعنی ما اگر همین رو الان سیو بکنیم مثلا 1،
و بعد هم بیایم داخل این پروژهمون بگیم یک ایمیج ما توی این پروژه میخوایم بیاریم، اینم پیکچرش آپلود بشه از توی مثلا دسکتاپ ما به اسم یک، اینم آپلود شد و از اینجا هم بیایم انتخابش بکنیم، بیایم همزمان با این لیبله یا به جای این لیبله بگیم ایمیج یکمون دات روتیشن انگلمون برابر باشه با ایمیج یک دات روتیشن انگل به علاوه حالا 3 2 5 هرچی که میخوایم. این هم از این لیبل رو این سری نچرخونیم، بیایم اینجوری بذاریم. اگر با این شکل استارت بزنیم همینجور که میبینید ایمیجمون دیگه شروع میکنه به چرخیدن. هر چقدر هم خواستید سرعت بالاتر بره، گفتم این تایمرها خیلی چیزی ندارن، تایمر رو بذارید رو 10 میلی ثانیه سریعتر براتون بچرخه. خواستید باز برعکس بچرخه، اینو منها بکنید. و الی آخر این میشه چیزایی که روی تایمرها داریم. یکی از کاربردهای تایمر این موضوعی هست که الان خدمتتون عرض کردم. کاربرد دیگه که ما از تایمر داریم مربوط به تایم و زمان گوشیمون هست. اگر دوستان خسته شدید بذاریم تو تایم دوم، اگر خسته نشدید من ادامه این رو هم بگم بهتون.